کیکرون یکی از مشهورترین کمپانی‌ها در زمینه تولید کیبوردهای مکانیکیه. من به تازگی مدل K2 ورژن 2 رو از آمازون دبی سفارش دادم و یکی از دوستان برام آورد و کیبوردیه که مدت هاست دلم می‌خواست داشته باشمش. توی این ویدیو می‌خوایم با همین کیبورد رو باز کنیم، در رابطه با مشخصاتش صحبت کنیم و ببینیم که چه فیچرهایی داره و به درد چه کسایی می‌خوره. کیکرون خب چند سالی هست که داره کیبوردهای مکانیکی رو تولید میکنه. حالا در کنارش خیلی مدل‌های متنوعی داره، مدل‌های مختلفی داره، ولی مدل K2 یکی از معروف‌ترین مدل‌های کیبوردهای کیکرونه. یوتیوبرهای مختلفی مثل MKBHD توی ستاپشون از این کیبورد استفاده میکنن و رسانه‌های فناوری زیادی از جمله The Next Web، فوربس و CNN اون رو ریویو کردن. اگر توی یوتیوب هم سرچ کنین میتونین خیلی ریویوهای زیادی از کیکرون K2 ببینین و کیبوردیه که حسابی سر و صدا کرده و طرفدارای خاص خودشو داره. این کیبورد همین دیشب به دست من رسید، هنوز تلفن دورش هم باز نشده. من خیلی شوق داشتم که قبل از اینکه بازش کنم و استفادهش کنم ویدیوی حالا آنباکس و یه ذره توضیحاتشو درست کنم و بذارم توی یوتیوب. الان میریم با هم بازش میکنیم و توی نمایی آنباکسینگش من توضیحات بیشتر رو راجع به کیکرون K2 بهتون میدم. خب بیایید با هم دیگه جعبه رو باز بکنیم. قبلش یه نگاهی به مشخصاتش که پشت جعبه نوشته شده بندازیم. کیکرون K2 و البته خیلی دیگه از مدل‌های کیبوردهای کیکرون با هر دو پلتفرم ویندوز و مک کار میکنن. یعنی یه سویچ کنار کیبورد هست که شما به راحتی با جابجا کردن این سویچ میتونید بین لیوت ویندوز و مک جابجا کنین. توی پشت جعبه هم که ببینیم نوشته Dual Compatibility و نشون میده که با هر دو پلتفرم کار میکنه، هم به صورت وایرلس و هم به صورت وایرد کار میکنه که با یک پورت USB تایپ C به کامپیوتر یا لپتاپ میشه وصلش کرد و اینکه میشه این کیبورد رو به 3 تا دستگاه وصل کرد و بین 3 تا دستگاه به راحتی جابجا شد با زدن یک دکمه و یک باتری 4000 میلی آمپری داخل خودش داره که نوشته اگر بکلایت رو خاموش نگه داریم تا 4 هفته یا 1 ماه به راحتی بدون نیاز به شارژ مجدد کار میکنه. این کیبورد 2 مدل داره در واقع. یه مدلش هست که با یه نور تک رنگ عرضه میشه و یه مدلش هم هست که با نور RGB عرضه میشه. این مدلش نور RGB داره. پشت جعبه هم نوشته 15 تا حالت مختلف لایت افکت میتونه داشته باشه که اینا هر کدومشون به راحتی با کلیدهای خود کیبورد قابل تنظیمه. نکته دیگه ای توی گوشه و کنار جعبه نوشته نشده و میتونیم دیگه الان جعبه رو باز بکنیم. یه دونه کاغذ اینجا در واقع هستش که راهنمای استفاده از کیبورد توی اون نوشته شده، اتصال بلوتوث، تغییر بکلایت و حالتهای مختلفی که میشه از این کیبورد استفاده کرد. یه نکته خیلی مهم که باید راجع به این کیبورد بگم اینه که این کیبورد با 3 تا سویچ مختلف عرضه میشه: سویچ قرمز، سویچ آبی و سویچ قهوه‌ای. تفاوت این رنگ ها توی صدایی هستش که از دکمه های این کیبورد بیرون میاد. سویچ قرمزش برای گیمرها و برای استفاده تو محیط آفیس مناسبه طبق چیزی که خود کیکرون رو سایتش گفته، به خاطر اینکه خیلی سایلنته. سویچ آبی برای تایپیست ها مناسبه، برای کسایی که دنبال صدای کلیکی کیبورد هستن، یعنی هر دکمه اون صدای کلیکی کیبوردهای مکانیکی قدیمی رو میده. و سویچ قهوه‌ای هم یه حالت متوسط هست که بین این دو رنگ آبی و قرمز در واقع. خب این خود کیبورد
چیز دیگه که تو جعبه داریم یه دفترچه راهنماست و خب این زیر ما کابل اتصال USB تایپ C به USB A رو داریم که برای شارژ کردن و استفاده از کیبورد در حالت سیمی میشه ازش استفاده کرد. یه دونه انبر داریم که با این انبر میشه میشه دکمه ها رو در آورد از روی کیبورد و حالا زیرشون رو تمیز کرد یا اینکه لیوتش رو بین مک و ویندوز تغییر داد. در واقع 3 تا دکمه اصلی کیبورد های ویندوزی که اینجا هم گذاشتن دکمه ها رو برامون. بذارید بازش کنیم. دکمه ویندوز، دکمه اسکیپ، دکمه آلت، این دکمه بکلایت فکر میکنم چون عکس لامپ روش کشیده و یه دکمه دیگه آلت. در واقع این دکمه ها رو میشه با دکمه های مک جابجا کرد تا اگر بخوایم از این کیبورد روی ویندوز استفاده کنیم لیوت استاندارد ویندوزی رو داشته باشیم. خب این هم کیبورد زیبای کیکرون K2. وزن نسبتا زیادی داره چون بدنش از آلومینیوم ساخته شده و حسابی میتونه روی میز ثابت بمونه و تکون نخوره. زیرش 2 تا اهرم هست برای اینکه بتونیم پشت کیبورد رو بیاریم بالا که این اهرم ها به صورت دوگانه است. یه دونه کوچیک داره و یه دونه بزرگتر که حالا در هر اندازه‌ای که بخوایم میتونیم کیبورد رو در واقع پشتش رو بیاریم بالا. صدای جذاب کیبوردهای مکانیکی که واقعا حس خوبی رو موقع تایپ کردن به آدم میده. همونطور که گفتم این کیبورد با سویچ آبیه، یعنی صداش خورده کلیکیه، برای تایپیستا مناسبه و حالا میشه خود کیکرون در واقع رنگ‌های دیگه سویچش رو هم میفروشه، یعنی خیلی راحت میشه با اون انباری که داخل جعبه هست هر کدوم از این دکمه ها رو بلند کرد و سویچ زیرش رو تغییر داد. یعنی میشه خیلی راحت همه 84 دکمه رو سویچش رو در رنگ دیگه تهیه کرد و این جابجایی رو انجام داد. نکته دیگه ای که بعد راجع به این کیبورد بگم اینه که سویچ های مختلفش میزان فشاری که باید برای تایپ کردن بهشون وارد بشه متفاوته. در واقع سویچ قرمز و قهوه‌ای با فشار کمتری دکمه ها عمل میکنن ولی سویچ آبی یه مقدار فشار بیشتری میخواد. این کیبورد الان روی سایت کیکرون داره با قیمت $80 به فروش میرسه. توی ایران من ندیدم کسی اینو وارد کرده باشه و به خاطر همین مجبور شدم از خارج از ایران سفارش بدم. توی آمازون به راحتی میتونین تو هر کشوری که هستین پیداش کنین و حالا اگر که علاقه دارین به کیبوردهای مکانیکی اونو سفارش بدین. توی لبه سمت چپ کیبورد ما 2 تا سویچ رو داریم. سویچ لیوت مک و ویندوز که به راحتی قابل جابجاییه و همینطور یه سویچ داریم که برای خاموش کردن، قرار دادن کیبورد تو حالت بلوتوث و قرار دادن کیبورد تو حالت وایر استفاده میشه. درگاه تایپ C هم که اینجا کاملا مشخصه برای شارژ کردن کیبورد و همینطور اتصال کیبورد به کامپیوتر برای حالت سیمی. کیبورد رو در حالت روشن قرار میدیم و بکلایت زیبای RGB شروع به نمایش میکنه. با این دکمه خیلی راحت میشه حالتهای مختلف رنگی رو تغییر داد و بکلایت رو خاموش و روشن کرد.
ممنونم که این آنباکس رو نگاه کردین. برام توی کامنت ها بنویسین که شما هم به کیبوردهای مکانیکی علاقه دارین یا نه، و اگر که از کیبورد مکانیکی استفاده میکنین چه برندی رو ترجیح میدین، چه مدلی رو خریدین، و اگر تجربه‌ای در رابطه با استفاده از این کیبوردها دارین خوشحال میشم که برام کامنت بذارین. این ویدیو رو برای دوستاتون که به کیبوردهای مکانیکی علاقه دارن بفرستین و ممنون میشم که با لایک کردن و سابسکرایب با این کانال همراه باشین. دمتون گرم، تا ویدیوی بعدی، فعلا.